ازت کنم سک ماشینه یا الله خونه همسایه کار داره. بخشی شما کیه؟ همینه نه همین سمی نه احتمال دارن خراب شو کنه حقیقا این بین نمیره Ja, das kann man nicht nehmen. Auf Pudre. برای پارسل بیام برای پارس شیشه اینو توی بیرون ماما میدارم تا میدارم داش تبریز بهش بینش درستش کن تا سر داریم برای پارسل دارم تاکس هم نه کنه نه یه خیلی بزرگی نیست بزرگ شیشه ای نریا Moest de bomen niet staan staan, dat we gaan gaan halen? باشی باید سنا وازی بود نه ریتمش میشینه دوست برای اون کشترش خوب آبه او چی دیسترش و یه چشم بزن بریزمش؟ سرش نه رفعه سرش قاشقی بیام و یه چشتی دامو برمیش بزنم نمام ما همون بالا همه چیزونو بیرمش آقای احسان تا سر به چیزم آروم اما آروم خب بسید اصلا شبان بفرمایش آقای احسان مثل 10 دقیقه بیاد باشه برای باید دایی بلامی کو ویدر خب بیا بازش کن با چلی ده دیر باید بگوید بانجش کن بیا میبر برای اون طرف اون طرف اون طرف اون طرف اون طرف اون طرف پاور چه باش گفتی؟ بلش کنی خواه بفلش کنی حتی اگر با اون سطح بیشتر سطح داشت آنتا سنا؟ چی درستش؟ و چه درستشی؟ و چنگال؟ سی خود نشه شبیه باشو بس سنگال چنگال چیزا مستره؟ ها؟ دیدی اول؟ یه افغانی
گتران دیگه از زندگانی نمیگوید سیگیری دیگه از زندگانی نمیگوید من به تابعی میشه زاره یه هزار پیش پرداخت داره و انا بسونی در لغت عمل کن به تا برای اون بالا مصادر کن بده خیلی من مصادر این سخت چیزی باید بالا به مازی ما بخوام اول مصادر سکویت هم برام همین کلبه بغلی مهران نیتون ما دولت مهران که مشکل نداره که وقتی دولت بیاد جوری مثلا آب برای میسه یا شدن که مهران باش بپرسیم نمیشه ما هر گوش داریم حالا نگو تا ما بازه برای که مهران یا ساعتی هاشتی نمیشه نه عدد حاضر رو بیچو کل بندرون تا می درو بدین یک چیز بگیرن نداغه بیمیش ازاره وانش بسونی هم عمل کنی همیچی دست ما تصمیم میگیریم مطالعه باید اون کلبه مهران واسه هی تخریب بکنید کل بیاده چون من زمینه چه شاورزی واسه بیان کلبه نه تخریب کنید صورت کوره تا ده ساله اینی یا باید بریم بالا متصادر مو یا صادری بزنیم یه فعلا هوا بد نیست خوب ما فردا دویدون داریم من دستمون با عمل کنم بید عمل بگه با بعد با قبلش بزنید زیاستا لا هر طور ستونه لا خیلی خود فایده برای من میران هستن که چه نه دولت اومده چیز نمیده تصرف کنی یا نه من معدوده اینو پینه کنم تصمیم میشه زمین نه زمین مال دولت یعنی میران مال زمین دولت ساخت دولت نه تصرف چه زمینه قبلا هم خود چه ایدی چه شاورزی داشتن زمینش هم قشنگ منظور میشه جدا چه منظور یه بریم بلا فایزه برای که الان من آخر فایده برای تایم نزن مثلا این طرف بیام با فایزه همکاره تا برای یه سری اش بزنیم ها یه صحبت یافت الان مهران هر وقتی کمه چی خواست کمه چشم چون قبلا خیلی کمه چون داد تا همین ساخت والا ما خود زن همون کار گوجیده های چی که زرد و قدرش بخون کارش من کسی فرق یه من باش اپود دوه مبخلص دوه اپود تازه خرزه نخردیم بدا برای بیم بسو بیم خیلی میشه الان نمیسته خرزه بکنه همچون الان پایده بایی تا خوب برنگی که باشو برنگ؟ برنگ خوب برنگ ما نمیخواه بیایی؟ تو تای بابات هست حواست بابات حتی که بوسی که ما برنگ بیم؟ یه خان تای بابا تا شنو بی خوب برنگ بیم بلا تا برای نه دیگه تاست باش چی خیلی رو بده برم؟ نه خدا خدا حافظ وای زفت تابرم میگه چی کنم خدا حتی که باید ساده کلاسی زحمت بریم
درسته میخوای کار ها زنه چیزی نفر ما خبر کنید تو سیده کام چوری یه دونه نمویسی ناز فقط راه نم تحصیقات من öyle dedi koordinat anlamında sen de o sistem şahsın hava dersi var antabe Fazla kurun. Tak maşını. Handları. Fazla. Ve tabrem. کنه حتی طالات میتش رو این عنیته بشوف یا اصول جنده ایده یا الله سلام علیکم. سلام میرم خوبی؟ سلام ستوری سلام خوبی؟ یا الله سلام خوبه؟ سلام داخل. سلام خوبی؟ بفرم ببرا داخل انتا میرم سلام بفرم. سلام خوبی؟ بفرم بشین قربونت بفرم. با این بچه باد کولر بیبره سرماته بیایی و قلان که برابر باد کولر بشه خیلی گرمه نبود این بچه رو بیا خود بیا بشین میرم بیا بیا بالا بشین آیناز بشه واقعا چی مهمون تو نه صابونه ایه سلامونه سلام سلام چه تا حالا ایتونو یه هفته یه هفته سلامت ازدواج شدی ازدواجه فعلا عقد موقتی خانواده هم قبول نکردن اینو مجبور بیا عقد موقتی کردیم حالا تا بعدش ایتر به سلامت سلامت الله چی کار تو هدی زحمت زحمت بکش یا آی بنه منش این تو هم بیا آیناز بیا بوسش کن سش میزنه همین سر پیسونش خود این گاز عوض رو کردم تنجیسی هم ولی بازم خواهی ناسیایی آقا مهران همتا خورو تباوش نواسا که خواهم با او با آقا بازی کنم اصلا تا آقا و یکری چی بی باشه ابوالفضل هم بسری یعنی پسر خانمه یا این همسایه رامین یه معلمی اومده این به چل اشاره گرده و درس روید و مثلا اینو که تازه خان برم پیش رسانی اینو به آوا ابوالفضل برکین رو ده آتناچ درس بکنه هم تا خبرتشون همسن آقای تو همسن آقای دوست داری برید؟ ها؟ هم تا؟ من گوشواره دوست داری؟ میشه با گوشوارش نشین بود گوشش؟ نه حالا
انتا دوست داری برای آوانی درس بخونی؟ ها مرام با بیا تا رایت کنم براتیشون نه بله هلا بشین و سدین نه داخل بشین بریم سدینا من واقعا سیر موضوع حالا اینو دینا میکنم خوب بریم، میشه مهران بگه در خدمتتون بفرمایید زنده بود ما دقیقتش مشاخ زمان شدونی که دیش عمل ها او ده فومنگی او ده تشویی خام عمل کنی اوضاش نازور باید عمل کنه دستروز یه دو که باید بیلی بارز کنه که عمل کنه دقیقت هزینه عمل هم نار اینو خاص یکم ببین اداره یعنی اداره او بی یه رنی پیش بسونیم پیش رو بریم مدقل سی هزینه گردوی بی که عمل کنه این همه زحمت چشین ساختن درست شده و دوباره بریم اداره ساره این الان وضعیتش که تو بیه دیس شما جوتش با حتما عمل کنه چون دیسش بارو بیره خطرناک و دیم اگر همون کلبه که همون نزدیکشه دیم اگر همون کلبه که قدم نشبیم همون نزدیکشونه اگر نیمینش یا مشکلی ناره تا ما این مدد برن داخلش نبیره داره دقل حالا ما خب اون موقع که انا به چردون من چه خودمشون داخلش انگار مهندس رو دوباره با مشکل همه زمینش خودی و مال مهندس ما فقط او کل بنا درست کردم درست ده انگار به دولت مصادرش که مهندس یا خودشم و برشی کسی بید اونو ده جایان ایسی و بیده خبرش ناد و تو نپرسی؟ ما نپرسی یعنی ما گیم نه دقیقتش شاید قبلا که خواستم این ساختمون رو بسونه از قبل فکر کنم سی موضوع همین زمین با همون مهندس صحبت چی به اینو که قرار اول بسونه بعد اینا مشکل داره اینو در تصرف دولت و باید کارش انجام دارم کلبه فعلا سرزاش یعنی تم کلبه نساخت اگر ولازم مشکل من همون وسیله چمو داشت من الان نوردم شون در خبری وشنا آرم اصلا این چند مدت دیده درجی بیرم دنه دست مثلا بیا موری سری همزان یا وسیله ما بیارم حالا ایره هم والا این ساختمونه خمونه هم تازه رامین ما بیا میره که با امروز جلسه داشتین قرار از صبح دوباره بیان شروع کنن تخریب ساختمونه یعنی ایران شامل شد ایران خاندان خراب کنه اگر بخوان خراب کنه ایران شامل شد چون که زمین کشاورزی ساز کردن یا پروانه ساخت نالدین و دولت کنن به طور کلی تخریب شد کنه چند روز پیش اومد بید حالا قرار بیده کاری بینه که من در حادی بیان یا چی بیان ناشتمون دوباره گه اثر اداره و زاره کشاورزی و اینطور که دیگه خصول لعنه درامزده خب باید بیده ایما من مجبورم یه صادری بزنم حالا امروز دون یه جای صادری صاف کنم حداقل وسیله من بتونم منو داخله تا بتونم یه جای بجورم یعنی واقعا خاندان تخریب کنه؟ ده دو خوش میشدن از صبح بیان احتمال حالا خوش در تصرف دولت ده دولت خوش هر کاری بخواه انجام حالا اگه جوری و سوزی خیلی تعریفی دارم مهران رامین تازه مگو ایسی رامی سرام من حیات ده یادم را او جریان مدرسه بچه چگون ده یادم را یه نصیب بود ما ای جوری الان تا وقتی چیزان تأخیر بشیم از دانش تا یه مشکلی نی این صبح خواندن الان آتی ما تا صبح این دست روز قرار برای یکی رو بجوری چیزین ساختمون رو گیریم تجارت الان تا این دست روز بخی روز صبح خواندن اگه صبح و من تخریب کردن هنه خراب نکردن از دانش تا مشکلی نی ما فعلا بریم داخلش چون خونده چادری دارم بالا مثلا بخیر عمل کنه یکم مسیرش سخته که بخیم بریم بالا نه ولی لازم که هیچ مشکلی ناره اگر خواستیم برای اون نزدیک بسیلیتون اول نهار که تأخیر بشه اینو مجموعه جای یا سرای جای بزور یه چادری بزنیم بریم چاره این به همین مثلا باید الان باید یه چادری حالا یعنی قول صبح الان چی میکنه نه خراب کنن امروز که جلسه داشتن برای از صبح شروع دست دانه کن یه خواست نمه رو چیست ممنون چی خیلی؟ چی؟ رامین همین بغل دست اینه؟ رامین همین رامین هم تازه بند خدای ساختموش درست کنه هم الا روی دانشمیان تخریب شد کنه یعنی این رامین هم رامن خرابی کنه؟ به کامل اینو چون من زمین کشاورزی بود مولد زاده بود مثلا اینجور یا به اونه یاره که خراب شد کنه
ای فرسنگان روش نه دست من در نکن کجا جونه بوا دست ممنون آینا بیا تیخون بیا هم تا حالا خبره تی تو سدید من فایده با خیلی بود آقا رفیق نوان نمیشناسمش شوهر ای خانم رفیقم بی هم خدمت بینینو بعد بی برادری الان با هم برادر فائزه ای او رفیق من شوهر فائزه اون میدوستیم با دستین سلام فضول خانم بستان بوز کردی؟ ها؟ خیلی دوستش آینا متنی برای نینه یه بوسی اکلو بس نه پتان در درام برم برای یکی دو آنها تا ساختونه بیتر بیمیش داره حالا شرایط کام تو خون نیست من نیاز ظاهر دارم سی در سی هفت چون این صادر سختشونه ولی شرایط کنی نه هم بخوام ظاهر کنیم حالا ما پایزه کیست پیچه دیگه در برحال دام مکان داری میبینو در واقعی الان به این شانس مرشاد دوباره بود دست ما هم خالیه این مدت هم من جای کاری نچرم که بگم علاقه هزینه امر شده شو بینم که نوری که بگم همه براش مخنیم همه کو بسازه پایسی ما یه چیز ارتن دوی بریم هزینه امرشان یه 670 میلیونی بود غیر از خرجش اشکال داره کلیت میران نکنیشه کلیت چند؟ در واقع یه کلیت بشه داره هست بشه این از زحمت کشید و دست در نکنید اینو نیستی آینا بیا آیناز و آوا به ما زیاد از این میاد ازشون زرد آینا بیا فرسیشون زرد آخه میشون به پلاسیکو تا با خون برم آینا بازش کنم کرده بازش فهمه حالا چه آماده خراب کنه خودم چه میری واقعا من ازاین او گوشه زمین صاف کنیم زمین احمار کمونی سه تا صاف کن بیا منه اجازه دیان اول صادره بزن که وسیله لبنی داخلش برای ما یا او را او قربانه خراب کنه خواستیم دهنه بین ازاره هرچی ازاره هستی ما بودید تا صادری بزنید اینه نزدیک زاده ای حداقل اگه عمله شدیم یه بهتر تا صادر میچون بالاه حالا دیگه باید یه با سازمانی صحبت کنیم چیه چه کاره سازمانی؟ سازمانی هم مال این روستایه ولی آن خوبیه نه آینه که پس او کلبه از آمدی که مشکلی نار فقط یا دولت مثلا خرابش من نه؟ دولت شارژ کنه و همه نیز کاری از نه زمینش مال منه دیگه قبل ساخته از آن آمسته ریکو بشینی تا نهار آماده رو بیه نهار دست در نکنی ایوه تا هم باید که همین وامید همین نزدیک هم بین منه هم تا خبریش درس بخونی؟ بعد 4 سالیه لم ایدن هم تا الان 4 سال شد آوا هم سال شد دو همین سنه بیا حوصله شد سنه بعد اقل یه چی یاد بگذاره سنیه با هم برای کش خبرت هم نه الان بشینید تا اینجا میخوای آماده دست در نکنی تازه خرجه نه الان بشید چویه بشید چای آماده خرجه تازه خرجه من بشید رفت بشید دست در نکنه من این ساختمون که گفتی مثل برنه ازاره شد ستوری هر یکی خواستم مثلا کسی پرسی یا کسی امتیاجشون برشون بینشن مرسان که با صحبت شدم قبل اینکه خوش بخواب بخورش با سوزش خورد اون موقع 120 رهنش بی ما یه دست نم اجاره داد ولی خب با سوزش و الان یه شیش و همه چیز آماده حالا ستوری بیست چقدره؟ الان هم این وضعیت چون بخواب عمل کنه نیاز و عمل داره همون 100 تا 120 ما رن ایدیم فقط هزینه عملش جورو بود که مثلا عمل کنه چقدر ازاره شد؟ حالا ادارهش هم باش شناریه بپرسن یه چند تا مشاوره که میاد چقدر اداره هم باش شناریه باش من الان هر کس را رویاتی باش صحبت کنیم ببخشید حالا دست در نکنه ممنون سلامت کشو هم تا دم تو درست بکنم دم تو درست
خورده ایدی همچه همین سرات یه تادوی سرزمین اجازه بده میاد خوی نزدی زاده روسان سرزمین اخم ایران باید صحبت شنافیگون اینه بروان خمینه شده ها؟ میکنی؟ منم یا سخت بفرمایید. سلام خوبی؟ سلام خوبی؟ خوبه؟ مرسی ممنون. هوا چه خبر خوبی؟ من رامینه نه اینو نیست من خونه همسایه کار داره. بخشی شما کیه؟ خود معرفی کنید. ما آشنای رامینه. خب بفرمایید. ببخشید می‌کنم که خواهش می‌کنم. آره ما معلم اشایرم یه دو روز اومم میرم اومم آتنایی رو دست به آتنا آوا ابوالفضل فکر کنم خودتون بهتر بشناسینش. یعنی رامین که میرم رو ما میگشتیم ببین چادر بزنیم شخصه به این گاوا نیدیم به آوا کوری نگران نداشتم سلام همتا هم بخوام برم درس بکنم اسم دوارتون همتاه؟ بله. سلام همتا خانوم. سلام کن خوبی؟ چند سالته همتا؟ همتا ما چند سالته؟ میگوی 4 سال چند تا همتا دوست داری درس بخونی؟ مامان سلام کن دبستان نه ولی داخل خونه زبان انگلیسی یاد شدیم همتا دوست داری بیای مدرسه؟ دوست داری بیای بهت بچه درس بخونی؟ ما استرالیایی هستیم دوست داری به مدرسه؟ ها؟ اگه ها بعد فقط خیلی امروز بیای یا بعد بعدا؟ با شرایط چطوری همتانو بخوام رد کنم به مدرسه؟ ببین اگه از لحاظ شرایط مالی پرسین یه که مثلا ما هزینه چیزی بسونم نه اون چیزی نیست اونم گفتم که ما خون چون بچه اشایر بیام و حالا بینم اشایر چقدر سختی کشن و اینو گم همینجوری بیام اگه چیزی بلدم یادشون بدم واقعا هم هیچ هزینه چیزی بهتون میخوام چونی ما شرایط مالی مثلا الان نه اصلا جوری نگران نیست. هزینه‌اش نبود مشکلی نیست مخمم امروز آتنا کتاب و دفتر نیست اگه قرار بود آوا و همتایی بیارم چیشون نیست اون مشکلی نیست در نکنه چون یه هونه ما و سختی زحمت الان شرایط همچنه که ما اگه کسی میرونم چونمونه کرایه کنه داخلش بمونه و میزیلی میگه چادری زنیم که نزدیکون بده یه نمیری درسش میده آره ما همین خانواده رامین زنگ میزنه هر روزی که بیکار بودن خودشون هم مشکلی نداشته بودن آتون هم رامین رو میکردم حالا خودتونی کنیم با رامین هماهنگ کنید که هر روزی که حالا اگه بابی هم گفتیم که نزدیک و همه هم بیاریم دست در نکنه بخشی همتا ماما یه بریم یا خیلی بشین میکنن درس بخونیم هم تا بریم شو خیلی درس بخونیم حالا بلش یه نیم ساعت و سیخ میام دیگه خاموش نه خواستیم برین اون صداش بزنیم میاد فعلا نشسته باشه دست در نکنه ای بخشی مزاحم شد بیم خداحافظ همتا ماما خداحافظ جون خب هم تایی چی کنی؟ خیلی نقاشی بکشی یا رنگامیزی کنی؟ آفرین رنگش رو ببینم بلدی رنگ بزنی؟ ما باید چیزی لنچ کنم خب آقا تو چه کردی؟ کو نقاشید ببینم نقاشیده چه کشیدی؟ یا چه نه؟ خیلی بهتر شد یا دختره؟ یا آواه؟ خب آتنا تو چه کشیدی؟ هم تا مامانت یه انگلیسی خونی ها؟ بلدی بخونی؟ بخون چه بلدی؟ ایزنه بسکوی اسمار خب؟ بسکوی ایزنه خب؟ ده چه بلدی؟ خب؟ ایزنه آفرین I love you Tavares I love you Patricia خب؟ آفرین بچه دست بزنی سی همتا بلد انگلیسی بخونه آفرین همتا خانم خب ادامه نقاشی تا انجام بده چقدر تاریکی و بیره آتنا چراغ این روشنی بود؟ باید روشنش کن
آتنا خیلی هم کمکت؟ آتنا بعد اول سرویس ایران چیزا الان بهتر رو بینم؟ الان بهتره. خب آقا تو نقاشی چه کشیدی؟ یه نمیه. خب اینو چنه توضیح بده؟ رام خوش ورونه بی که نو رته همسایه دمی حتی تشه هی سیش توزیده مالی بریم بیوش حتی هم باید سب چیلاست؟ فعلا تشونی ما باید بریم مرسا خشتینای یه بریم تشو بیوشو نه اگه آقا برم نیما خمینی هر وقت اون آقا نیورو تا بشینی تیمو ممنون تا بشین، برم بشین داره، تا بشین. برم تا برم مرسا خشتینای باید برم بیامش شمال باش باش. سلامت موفق آرام کلی زارا این که از من سلام خوبی؟ غلامینو من بیرو باد کار داشتن راه نور خونه شا اینجا گین ایرو نبید دوباره رحمتا موری به رحمتا نبیاره چه شوی؟ شما والا انگاهی بدین جای گشتن خواستن نکنه نبین والا جا همینه چی خواندم برون من همه شو بیان گاهی ما میخوام بیان برانه با به یه ساده بود سلام خوبی؟ ساختمان نینه میچرایه؟ با ارتیل دوری خیلی بیخ بیلارو. ارتیل نوی پرده خوشی لازم ما یه چی دیم نه اینه پیر رانی خواه پیرانی خواه؟ پیرانی کنی؟ والا خب من آیندم یه تامیز بغلش بی سر دیوار میشه سلام وانا خوبی؟ چه خواهد خوبی؟ سلامت کامیرا دیگه خونه نبینه دارا جایان سنه ما هم مزوی هونه نه دارم مرسا با عمل کنه اقتش از اینه عمل نوی میلو یا خواستیم دین اداره اومد که مران سیمون کلبه که همون نزدیک چونه مرسا داشتینو صحبت کنید چی خیلی؟ نه هی گنو قرار بیا تخریب کنین اینو ایتو تو معلوم شامس ما آواری برای ما سلبیدونی آوارت اینا والا اگه جای خیم دوم همینه نه همین سمی نه احتمال دارن خراب شو کنه خیلی بین همیده که ما زندگی کنیم دست جان نکنه همون کلبه اولو سی موضوع میم بیا الله تامین صبح انیان هنه خراب کنن و مضمون جاده و برن داخل ای خراب شن کردن ایشا هر بالی رین ما هم بکنیم ولی ما هیچ جانا نیوریم برای غیر سادی لا مرتیجه که رو آخر برای تیلیه لیوریم برم سراغ اون خانه میتونم اونو ربی قضاوت بشاق یه خانه بدبخت از صبح تالا و چه این خطور رین بی رین مورم پیش که تو انگار رو نبی رام اینا برای همسایه اما در دقیقه ریمی که از خیلی کار شوشتیم ده دقیقه صبح زیر رین اینا پسینه صبح پسین کی خب امرینی آقا ما باید بریم حالا تا صبح ایق دین سی خرابی چی یان کمک تو انچه حداقل بند بساتون جابجا کنین عده خراب کردن زن بزنین کدام ان چی نچشو حالا یخ مثلا بگیم تا چشه نه ها نه پلانی خواهد چی خراب کنه چی بشه یه چویه و بشه یه چویی بخواه زمان نچش باید خون بریم؟ یه چویی بخواه اینه برم مرشا خشتینای باید بریم دست دانک وای میکنه بریم؟ ببخشید خداحافظ نه بازار سلامت موفق والا بازار تو باش سلامت حالا عدیده چاره نوشتین چیز که چیزی میشه بفروشین مزبور تامین خب فعلا او بنده خدا بلوی حالا اطلاع نا انجام بگم بحث نه سلام سلام چی کنی؟ بستا بستا خانم مرسی
هستم برا اپود هم خانم. خیلی دم کشتم هم فرخانون مثلا ما رنگ که مهران خب مهران هم رنگ تا رامین هم زیدن یکی نگرد هم یه معلم هی مرتش اشاری دستی در حقا در روی بریکش گو با قرار صبح برن یعنی کلبهشون خراب کنن یعنی این دولت چون بالا خراب بیسی که قرار اینا خراب کنن گو با خواهان در تصرف دولت اینه همون مهندس خوش در جریانه مهندس خیلی بیچه در بزرگ اگر قرار بیاد خراب کنه یه خاصا ما دولت یا. بشه خدا هستن ما اگه تا این دستروی چی بخوایم یکی نبدو اینو بگیر بند ازاره حالا قرار صبح اونجا دولت از اومن خب انا منم خب یه رنگ همیشه گلا اگر اومن خراب چیدن این هم روندن عروبی ازای همون سازنه باید صحبت که یه سال زمین سر اوری لب زاره بیانده جاش خوبه قشنگ ما با اون سازن اون بالا اون نصیب کوهستانی چند تردو سخت بینو نه بروزش مثلا بخواد دست دارم برای نشاد تا من میتونم بایی سر دورارده باز دورارده سر الان دیگه نشتم نگاه من یکی دو روز راه کنم الان زنگ دویدور زید باید بونم که دویدور الان با دویدور صحبت کنیم الان یا قسطی بریمش فعلا تا عمل میکنیم چون نوبت عمل هم سی همین دست روزه یا هم باید سریع پیل جور کنیم بریم لا اونا خشنا اوضاع نوعه هم خاصن زمزلوك انه دي شروبي صوب اول لحظه باين واسيا زن كي جوا يحنا خاصن تاخر فينا زن جنب طالبان كمتو لا قرار صوب خبر میکنه تمام باشه لا از آن مهران چه مشکلی ناش خورد بگه نه به نظر خودم خیلی یا خراب دیگه هم ما چی کنیم اما الان یه چادری می‌ذاریم من زمینه خالی کیشون چادره فکر نکنم کاری داشته باشه مهران هم گفت خشون این صاحب زمینه آرام خوبیه یا بود با صحبت بکنم حالا در نه طوری نیست نه، تا نه. برای که میگه برای دویده بگید چند یک کاش هم تا اینا برسی دیدار